أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برادران و خواهران و بینندگان و شنوندگان محترم، الحمدلله که ما و شما از کتاب بناء الاطفال مختصر بناء الافعال یعنی 22 باب صرفی، از این کتاب 22 باب صرفی ما و شما 6 درس گرفتیم یا از 22 باب 6 بابش را گرفتیم و حالا باشد امروز بنده میخواهم باب هفتم از 22 باب صرفی را به سمع شما برسانم. خب هر کسی که این کتاب را دارد پس صفحه 6 را ببیند که میگوید الباب السابع، یعنی که باب هفتم. باب هفتم از 22 باب صرفی. لیکن دقت بتید، ما و شما یادتان باشد گفتیم که 22 باب صرفی به 4 قسم تقسیم میشد. نه، 22 باب صرفی به 4 قسم تقسیم میشد. اکنون این 4 قسم چی بود؟ یکمش، قسم اولش ثلاثی مجرد، قسم دومش ثلاثی مزید. ببینید اکنون رباع مجرد، رباع مزید را حالا نمی نویسیم به خاطر استفاده بردن از وقت. ببینید ثلاثی مجرد ما شما گفته بودیم همگی 6 باب دارد. ثلاثی مجرد 6 باب دارد. ما شما 6 باب رو خلاص کردیم، یعنی باب نصر ینصر یکم، باب ضرب یضرب دوم، باب فتح یفتح سیوم، باب علم یعلم چهارم، باب حسن یحسن پنجم، باب حسب یحسب ششم. اکنون 6 باب ثلاثی مجرد به آخر رسید. ما شما این 6 باب رو به آخر رساندیم. لیکن ما گفته بودیم که باب ثلاثی مزید همگی می شود 12 باب. ببینید 12 باب. لیکن دقت بتید، این 12 باب تقسیم می شود. این 12 باب به 3 قسم تقسیم می شود. از این حساب این را بسیار دقت بتید، یعنی باب های ثلاثی مجرد تقسیم نشد، 6 باب گفتیم خلاص. لیکن ثلاثی مزید 12 باب است، به 3 قسم تقسیم می شود. خب این 3 قسم چی است؟ ببینید دقت بتید. قسم اول 3 باب اول، 3 از 12 3 تاش، باز از 12 5 تاش، باز از 12 4 تا. دقت بتید، یعنی 3 قطع 5 می شود چند؟ 8. قطع 4 چند می شود؟ 12. پس این ثلاثی مزید انا همین طور به 3 قسم تقسیم می شده است. 3 باب اول، این 3 باب رو ما از کجا میشناسیم؟ صاحب کتاب در اول هر یک باب میگوید. لیکن شما دقت بتید، در این باب ما 1 حرف زیادتی میکنیم. 1 حرف. ببینید 1 حرف زیادتی میکنیم. در این 5 باب باشد 2 حرف زیادتی میکنیم. ببینید افعله ف و عین و لام اصل باب حرف زیادتی چیه؟ الف است. پس معلوم شد که در اینجا ما 1 حرف زیادتی کردیم. انا همین طور در 3 باب ما 1 حرفی زیادتی میکنیم. اما چی طور میشود؟ درس های آینده انتظار باشید. و در 5 باب ما همین طور 2 حرف زیادتی میکنیم. در ف و عین و لام 2 حرف زیادتی میاریم. و در این 4 باب باشد ما 3 حرفی زیادتی میاریم. در این 4 باب 3 حرف زیادتی، یعنی ف و عین و لام با 3 تا دیگه زیادتی دارد. 3 تا دیگه بر حرفای اصلش زیادتی دارد. از این حساب این رو میگویند چه؟ قسمی سیومی ثلاثی مزید. دقت بتید اکنون این ثلاثی مجرد 6 باب خلاص کردیم. ثلاثی مزید 12 قسم می شود، 12 باب دارد، به 3 قسم تقسیم می شود. 3 باب اولش 1 حرفی زیاد می شود. پس امروز ما و شما این باب اول را شروع میکنیم، یعنی این 3 باب را شروع میکنیم. این یکمین از همین 3 باب ها است. خب یک بار دیگه کتاب رو میبینید. ببینید میگه که الباب السابع، یعنی باب چند؟ باب 7. ببینید الباب السابع یعنی باب هفتم.
اکنون این باب هفتم از 22 باب صرفی است، لیکن این باب ثلاثی مزید این باب یکمش است. از این حساب در اینجا مایده کرده می نویسم که این باب چند است؟ باب یکم. این باب یکم است، لیکن از باب یکم از باب چی است؟ ثلاثی مزید. لیکن از 22 باب چند است؟ باب هفتم. باب چند است؟ باب هفتم. دقت بتید باب هفت را. خوب میبینیم صاحب کتاب چی میگوید درباره باب هفتم. میگوید که وزنه افعل یفعل افعالا. میگه وزنش افعل یفعل افعالا هست. دقت بتید افعل یفعل افعالا. ما شما در 6 باب اول فقط فعل ماضی را میگرفتیم، مضارع را میگرفتیم، خلاص. لیکن در این باقی مانده از باب هفتم شروع کردگی تا باب 22 را ماضی و مضارع مصدر رو میگیریم. چرا مصدر رو میگیریم؟ زیرا که این مصدر قیاسی است، یعنی که ما خود میسازیم این مصدر را. اما اون 6 بابی که گرفتیم اونها قیاسی نیستن، اونها را میگن سماعی، یعنی از عرب چی طوری که شنیدن همون طور مصدرش میگوین. لیکن این باب هفتم را هر کسی را بگویی که باب هفت را مصدرش چی است میگوید افعال هست، یعنی که این باب چی است؟ این قیاسی است. این را هر کس میتوند که خودش مصدرش را بسازد. اما 6 باب اول را گفتیم مصدرش سماعی هست، یعنی از عرب چطور شنیدگی هستن همون طور میگوین، نه که از پیش خودمون گفتن نمیتوانیم. خب وزنه افعل یفعل افعالا. باب هفتم را ترازویش افعل یفعل افعالا هست. اکنون موزون چی؟ کلمهش چی است؟ کلمهش اکرم یکرم اکراما. اکرم یکرم اکراما. اکرم یعنی احترام کرد، حرمت کرد، عزت کرد. اکنون دقت بتید برادران، ما صاحب کتاب میگه که و علامته، نشانه باب هفتم، نشانه اش چی است؟ میگه نشانه اش همین است که ان یکون ماضیه على 4 احرف. میگه ماضی، این حرفش فعل ماضی است، میگه فعل ماضی شبیه میگه 4 حرف دارد. بیاید حساب میکنیم. حرف همزه یکم، حرف فا دوم، حرف عین سیوم، حرف لام چهارم. پس چند حرف داشتهش فعل ماضی؟ 4 تا. از این حساب میگه، این در یادتون بگیره در نحو هم این در کار میشود. فعل هایی که میگه ماضی 4 حرفه باشد در نحو می آید. از این حساب این دقت بتید. میگه که و علامته ان یکون ماضیه على 4 احرف بزیادة الحمزه فی اوله. میگه در اولش میگه یک حمزه را زیادتی میکنیم. میگه دقت داده شما، در اول ما یک حمزه را زیادتی کردیم. در اول ما یک حمزه را زیادتی کردیم. اینجا را پاک کنیم به خاطر فهمیدن این مسئله نوشته بکنم. خب دقت بتید، میگوید که ما حرفی حمزه را زیادتی کردیم. پس معلوم شد که فی و عین و لام اصلی کلمه هست. اینجا در کاف و را و میم اصلی کلمه است. ببینید دقت بتید این کلمه را، کاف را میم. ببینید کاف و ر و میم 3 حرف است. پس معلوم شد که این از ثلاثی مجرد بوده از اصلش. پس اصل این کلمه می شود کرومه. کرومه باب چند است؟ از باب ثلاثی مجرد است. ما را خوندیم. کرومه از باب حسونه است. پس معلوم می شود که این اصل از باب 5 بوده است. اصلش از باب 5 بوده است. لیکن ما باب 7 آوردیم. کلمه از باب 5 بود، ما باب 7 آوردیم. یا کلمه دیگر رو میارم، دقت بتید. مثلا دخل. دیدید؟ دخل از کدام باب است؟ دخل یدخلو باب چند است؟ باب یکم. باب نصر ینصرو است. دخل یدخلو باب یکم است. پس ما دخل را در اولش یک حمزه میمونیم، میشود باب چند؟ باب 7. ادخل. این را ما گرفتیم باب 7 کردیم. دقت دادید؟ این را ما باب 7 کردیم. این را همچنین دخل بود، حمزه را در اولش موندم، شد باب چند؟ باب 7.
اما به خاطر چی اینا را باب هفتش کردیم؟ صاحب کتاب والا میگه، فقط شما دقت بتید. اکرمه اصلش کرومه بود، از باب 5 ما باب 7 آوردیم. دخله ادخله اصلش دخله بود، از باب 1 باب 7 آوردیم. به خاطر چی باب 5 باب 1 باب 7 میاریم؟ برای چی؟ چی فایده دارد؟ این الف هم ماندیم در اولش، فایدهش چی است؟ خب دقت بتید. میگوید که و بناؤه للتعدیه غالبا، میگد که بینایش برای تعدیه می باشد غالبا و قد یکون لازمه، و گاه لازم می باشد. یعنی که بینای باب هفتم برای متعدی گرداندن هست. ساخت بینای هفتم برای متعدی گرداندن هست. دقت بتید مثال را. مثلا من میگویم که کرومه زیدون. کرومه زیدون معنیش چی است؟ احترام کرد زید. کرومه زیدون یعنی که احترام کرد زید. زید احترام کرد. لیکن من اکنون میخواهم بگویم که زید محمد را احترام کرد. زید محمد را احترام کرد. چی میگویم؟ میگویم که دقت بتید، اکرمه ببینید، اکرمه زیدون محمدانش میگوییم اکنون. ببینید محمدان میگه که اکرمه زیدون محمدان معنیش چی است؟ حرمت کرد، احترام کرد زید محمد را. معنی را دید تغییر یافت. از این حساب میگوید که و بناؤه للتعدیه غالبا، این باب هفتم میگه برای متعدی گرداندن هست. فعل لازم را کرومه زیدون حرمت کرد زید رو من میخوام بگم که زید محمد رو حرمت کرد، مفعول به قبول کند. چی داره که ما گفتیم فعل لازم فاعل میگیرد و خلاص، مفعول به نمیگیرد. لیکن من حمزه را میمارم در اولش میمونم میشود اکرمه زیدون، میشود متعدی که محمدن مفعول بهش میشود. دقت دادید؟ اکنون باز یک مثال دیگر با دخله را میاریم. دقت بتید. مثلا من میگم که دخله زیدون معناش چی است؟ یعنی در آمد زید. دخل زیدون در آمد زید. من میخواهم بگویم که زید محمد را دور آورد. زید محمد را دور آورد، داخل کرد. چی میگویم؟ در اولش یک حمزه میمونم. ببینید در اولش یک حمزه میمونم میشه ادخل زیدون میگم محمدن. اکنون چی شد؟ زید محمد را داخل کرد، در آورد. فرقیت را دیدید؟ دخل زیدون خود زید در آمد، فعل لازم بود. من وقتی ادخلش که کردم فعل متعدی شد که ادخل زیدون محمدن که مفعول به گرفت. دقت دادید؟ اکنون این الف برای چه بوده است؟ برای متعدی گرداندن غالبا، یعنی بسیار وقت این الف متعدی میگردد، نه که همه وقت، بسیار وقت. این کلمه بسیار وقت رو در ذهنتون داشته باشید. اکنون چی میگه؟ وقد یکون لازما، لیکن میگه گاهی وقت میبینیم که از باب هفتم هست لیکن لازم است. مثالش رو، مثال متعدی و لازم را حالا براتون نوشته میکنم. دقت بتید. از باب هفتم است لیکن چی است؟ لیکن لازم میباشد. مثلا مثالش اکرم زیدون امرا. دقت بتید. اکرم زیدون امرا. اکرم زیدون امرا. دیدید؟ یعنی احترام کرد زید امر را حرمت کرد، احترام کرد، عزت کرد. این فعل چی است؟ متعدی است. به خاطر چی؟ به خاطر آنه که فاعل را گذاشت و به مفعول به گرفت. ما گفته بودیم اگر فعلی که فاعل را نگذرد، ما لم یتجاوز الفاعل الى المفعول به فهو چی گفتیم؟ لازم است اون. پس اون لازم است اگر که فاعل را نگذرد. لیکن فاعل را بگذرد به مفعول به، پس اون فعل چی است؟
متعدی است. پس معلوم شد که اکرمه فعل متعدی بوده است. مثال دیومش اصبح الرجل، اینا دقت بتید، اصبح، ببینید اصبح الرجل، اصبح الرجل یعنی چی؟ اصبح الرجل یعنی دخل الرجل فی الصبح، یعنی در وقت صبح مرد داخل شد یا انسان بیدار استاد تا صبح. اصبح الرجل یعنی در وقت صبح داخل شد یا صبحانگاه در زمان صبح دمیدن در خانه در آمد. ببینید اصبح الرجل، اصبح الرجل. پس معلوم شد که اصبح را این الفش زیادتی است، چطوره که در اینجا گفتیم اصبح، پس معلوم شد صبح اصلش، صبح یعنی صبح، صبح دمیدن، صبحانگاه، اصلش چی بوده است؟ صبح بوده است. این الفش زیادتی است، اما اینجا در فعل متعدی نکرد، این فعل لازم است. برای خاطر صاحب کتاب گفت که وقد یکون لازما، گاهی گفت از همین باب لازم می آید، لیکن غالبا و بسیار این باب فعل رو متعدی میکنه. تا فعل لازم میاریم در این باب متعدیش میکنه میشه فعل متعدی. پس این بود مثال هایش. خب دقت بتید اکنون افعل یفعل افعالا، اکرم یکرم اکراما. ترجمهش چی میشه اکنون؟ اکرم احترام کرد، یکرم احترام میکند، اکراما احترام کردن. در کتاب بیدان ما و شما خونده بودیم، یادتون باشه گفتیم که مصدر در آخرش دال و نون می آید، یعنی که احترام کردن. ببینید احترام کردن. پس معلوم شد که اکراما چه بوده است؟ مصدر بوده است. پس این مصدر است، فعل ماضی، فعل مضارع و مصدر. و این بود درس هفتم ما و شما. همچنین بابی هفتم از 22 باب صرفی، اما از باب ثلاثی مجرد این هست باب یکمی که در این یک حرف زیادتی شدگی است و بس. بعد از این الاعراب، اعراب را وردگی است که اکرم زیدون عمرا. اکرم را فعل ماضی مبنی على الفتح لا محل له من الاعراب، زید فاعل مرفوع علامت رفع الضمه الظاهره، عمرا مفعول به منصوب علامت نصب الفتحه الظاهره. این اعرابش است. اصبح الرجل، اصبح فعل ماضی مبنی على الفتح لا محل له من الاعراب، الرجل فاعل مرفوع علامت رفعه الضمه الظاهره. این مفعول به ندارد. چرا؟ زیرا که این فعل لازم هست. خب این هست اعراب. با همین باب هفتم به پایان رسید. اکنون بیایید به مثل درس‌های گذشته از باب هفتم ما میخواهیم که این 12 چیزی که عرب اشتقاقش میکند اینها را بگیریم. اکنون چه خیلی 12 چیز را اشتقاق کرده میشود. مثلا اکرمه فعل ماضی است، از همین اکرمه ما باید 12 چیز را بگیریم. فعل ماضی و مضارع، اسم فاعل، اسم مفعول، جعد، نفی، امر و نهی، اسم زمان، اسم مکان، اسم حالت، اسم تفضیل. آیا از کدام اینها میآید و چی طور میآید؟ بیا اینها را یک تا به یک تا میگیریم. ببینید فعل ماضی باب 7 چی است؟ اکرمه. اکرمه فعل چی است؟ فعل ماضی. اکنون این باقی مانده از صیغه هایش را شما خودتان بگیرید. اکرمه، اکرم و اکرم، اکرمت، اکرمت و اکرمنا، اکرمت، اکرمتم و اکرمتم، اکرمت، اکرمتم و اکرمتون، اکرمت، اکرمنا. تا 14 صیغه را که در بدون مویر خوندگی هستیم دیگر یگان مشکل. باز بگیرید مجهولش کنید. اکرمه، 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 اکرمت، اکرمت و اکرمنا تا آخر 14 صیغه را بگویید. بعد فعل مضارع است یکرمو. ببینید یکرمو، یکرمو فعل چی است؟ فعل مضارع. اکنون فعل مضارع 14 صیغه دارد. یکرمو، یکرمان، یکرمو، یکرمان، یکرمون، تکرمو، تکرمان، یکرمنا، تکرمو، تکرمان، تکرمون، تکرمینا، تکرمان، تکرمنا، اکرمو، نکرمو. چند تا دارد؟ 14 تا. با بگیرید مجهولش کنید. یکرمو، یکرمان، یکرمون، تکرمو، تکرمان، یکرمنا تا آخر 14 صیغه. اکنون اسم فاعلش چیه؟ اسم فاعلش یادتون باشه ما در بدان گفتیم از باب غیر ثلاثی مجرد در اولش حرف مضارعت رو میگیره، میم مضمومه میمونه، ما قبل آخر رو کسر میکنه میشه بعد اسم فاعل. ببینید یا را بگی پرت در اجاش میم بمون، باقی مونده حرفاش خود چه بنویس و کسره کن ما قبل آخر رو میشه بعد اسم فاعل. پس چی میشه است؟ مکرمون.
مکرمون اسم فاعل است. این 6 صیغه دارد، صیغه‌هاش بگویید شما خودتون. اسم مفعول چی میشود؟ مکرمون. ما قبل آخر را چیکار میکنیم؟ فتح میکنیم. مکرمون بگیم مگر اسم فاعل، مکرمون بگیم اسم مفعول. فعل جهدش به مثل فعل مضارع است که لم یکرم و فعل نفیش باشد لا یکرمو و امرش باشد می شود اکریم. این رو دقت بتید، اکریم. ما این را در بدان چطور گرفتن فعل امر رو با تفصیل گرفتگی هستیم. اکریم چطور گفته بودیم میگیریم؟ مثلا که از فعل مخاطب معلوم فعل مضارع میگیریم، مثلا تکریمو. دقت بتید، تکریمو. اکنون چیکار میکنیم؟ این را آخرش را ساکن میکنیم. با دو عمل گفته بودیم آخرش را ساکن میشه، میشه تکریم. و حرف مضارعت رو میگیریم و بعد حرف مضارعت میبینیم ساکن است، با ساکن شروع کرده نمیشود و نگاه میکنیم از باب هفتم است، همزه ساقطه مفتوحه را میاره، میشود اکریم. اکریم فعل چی است؟ فعل امر است. یعنی احترام کن، عزت کن. اکریم فعل امر شد. اینا در بدان با تفصیل گرفتگی بودیم. اکریم 6 صیغه دارد، صیغه‌اش رو بگویید. و نهی باشد همچنین نهی لا تکریم. نهی چی می شود؟ لا تکریم. اسم زمان و مکانش به مثل اسم مفعول هست، مکرمون. اسم زمان و مکان به مثل اسم مفعول هست. و اسم آلت باب هفتم ندارد و اسم تفضیل باب هفتم ندارد. پس معلوم شد که اسم آلت و اسم تفضیل باب هفتم تا باب 22 را ندارد. نه فکر نکنید فقط باب 7 ندارد، نه، از باب 7 تا 22 را ندارد. این ثلاثی مزید اسم آلت ندارد. رباعی مجرد، رباعی مزید اسم آلت ندارد. همچنین اسم تفضیل، رباعی مجرد، ثلاثی مزید اسم تفضیل ندارد و رباعی مجرد و رباعی مزید هم اسم تفضیل ندارد. فقط 6 باب اول اسم آلت و اسم تفضیل دارد و بس. از این حساب و اسم زمان، اسم مکان هم به مثل اسم مفعول می شود، به مثل اسم مفعول می شود و این را گفته بودیم نامش اسم مشترک است. همچنین گفتن هم ماند که در اسم مشترک 4 چیز می در آمد: اسم مفعول و اسم زمان و اسم مکان و مصدر میمی گفته بودیم. مصدر میمی هم همچنین به مثل اسم مفعول میآید. پس ما گفته بودیم که اسم مفعول را همچنین چی میگویند؟ اسم مشترکش میگن، به خاطر 4 چیز در اسم مفعول میاد، به یه وزن میآید، برای خاطر میگن اسم مشترک. پس این بود درس هفتم ما و شما از کتاب بناء الاطفال و همچنین باب هفتم از 22 باب صرفی. و به همین درس امروزه رو به پایان میرسونم اینجا و تا درس آینده یک شما رو به الله تبارک و تعالی میسپارم. هر کجایی که باشید سلامت و موفق باشید و الله حافظ و مددگارتون. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.